به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 8. در صورت لزوم افراد دیگر را وارد کنید که نزد شما بیایند و از طعمه استفاده کنید. داوری: وقتی طرف مقابل را مجبور به انجام کاری می کنید، شما هستید که کنترل می کنید. همیشه بهتر است حریف خود را مجبور کنید به سمت شما بیاید و برنامه‌های خود را در این روند کنار بگذارد. او را با دستاوردهای شگفت‌انگیز فریب دهید، سپس حمله کنید. شما کارت‌ها را نگه دارید. رعایت قانون. در کنگره وین در سال 1814 قدرت‌های بزرگ اروپا گرد هم آمدند تا بقایای امپراتوری سقوط کرده ناپلئون را بتراشند. شهر مملو از شادی بود و توپ‌ها در خاطرات ماندگار شدند. با این حال معلق ماندن بر روی دادرسی سایه خود ناپلئون بود. به جای اعدام یا تبعید دور، او را به جزیره البا نه چندان دور از سواحل ایتالیا فرستاده بودند. مردی جسور و خلاق مانند ناپلئون بناپارت که در جزیره زندانی شده بود همه را عصبی می کرد. اتریشی‌ها نقشه کشیدند او را در البا بکشند، اما به این نتیجه رسیدند که این کار بسیار خطرناک است. الکساندر یکم تزار با خلق و خوی روسی در طول کنگره که بخشی از لهستان از او محروم شد، اضطراب را با ایجاد یک تنش تشدید کرد. مراقب باشین، من هیولا رو از دست خواهم داد. او تهدید کرد. همه می دانستند که منظور او ناپلئون است. از میان همه دولت مردانی که در وین گرده هم آمده بودند، تنها تالیران وزیر خارجه سابق ناپلئون آرام و بی توجه به نظر می رسید. انگار چیزی می دانست که بقیه نمی دانستند. در همین حال در جزیره البا زندگی ناپلئون تمسخر شکوه قبلی او بود. به عنوان پادشاه البا او اجازه تشکیل درباری را داشت که در آن یک آشپز، مسئول لباس، پیانیست رسمی و تعداد انگشت شماری از درباریان وجود داشتند. همه اینها برای تحقیر ناپلئون طراحی شده بود و به نظر می رسید که کارساز بودند. با این حال در آن زمستان مجموعی از اتفاقات به قدری عجیب و دراماتیک رخ داد که ممکن بود در یک نمایشنامه نوشته شده باشند. البا توسط کشتی‌های بریتانیایی محاصره شده و توپ‌های آنها تمام نقاط خروجی ممکن را پوشش می‌دادند. با این حال به نحوی در روز روشن در 26 فوریه 1815 در یک کشتی با 900 نفر سرنشین ناپلئون را برداشت و به دریا انداخت. انگلیسی‌ها تعقیب کردند، اما کشتی فرار کرد. این فرار تقریباً غیر ممکن عموم مردم را در سراسر اروپا شگفت زده کرد و دولت مردان کنگره وین را به وحشت انداخت. اگرچه خروج از اروپا ایمن‌تر بود، ناپلئون نه تنها بازگشت به فرانسه را انتخاب کرد، با حمله به پاریس با لشکری کوچک به امید بازپسگیری تاج و تخت شانس را افزایش داد. استراتژی او جواب داد. مردم از همه طبقات خود را به پای او انداختند. ارتشی به فرماندهی مارشال نی از پاریس برای دستگیری او به سرعت حرکت کردند، اما وقتی سربازان رهبر سابق محبوب خود را دیدند، طرف خود را تغییر دادند. ناپلئون درباره امپراتور اعلام شد. داوطلبان صفوف ارتش جدید او را افزایش دادند. هذیان سراسر کشور را فرا گرفت.
در پاریس جمعیت وحشی شدند. پادشاهی که جایگزین ناپلئون شده بود از کشور گریخت. برای 100 روز بعد ناپلئون بر فرانسه حکومت کرد، اما به زودی بیفکری فروکش کرد. فرانسه ورشکست و منابعش تقریباً تمام شده بود و ناپلئون نمیتوانست کاری در این مورد انجام دهد. سرانجام در نبرد والرتلو در ژوئن همان سال برای همیشه شکست خورد. این بار دشمنان او درس خود را آموخته بودند. آنها او را به جزیره بایرسنت در سواحل غربی آفریقا تبعید کردند. آنجا دیگر امیدی به فرار نداشت. تفسیر: تنها سالها بعد حقایق فرار چشمگیر ناپلئون از البا آشکار شدند. قبل از اینکه تصمیم بگیرد این حرکت جسورانه را انجام دهد، بازدید کنندگان دربار به او گفته بودند که در فرانسه بیش از همیشه محبوبیت دارد و این کشور دوباره را در آغوش خواهد گرفت. یکی از این بازدید کنندگان ژنرال کولر اتریشی بود که ناپلئون را متقاعد کرد. در صورت فرار قدرت‌های اروپایی از جمله انگلستان از بازگشت او به قدرت استقبال خواهند کرد. به ناپلئون خبر دادند که انگلیسی‌ها او را رها می‌کنند. در واقع فرار او در نیمه‌های بعد از ظهر و مقابل دید کامل عینک‌های جاسوسی انگلیسی اتفاق افتاد. چیزی که ناپلئون نمیدانست این بود که مردی پشت همه این ماجراها وجود دارد که طنابها را میکشد و این مرد وزیر سابق او تالیران بود و تالیران همه این کارها را انجام میداد، نه برای بازگرداندن روزهای شکوه، بلکه در هم شکستن ناپلئون یک بار برای همیشه. با در نظر گرفتن جاه طلبی امپراتور که ثبات اروپا را ناراحت می کند، مدتها پیش علیه او روی آورده بودند. زمانی که ناپلئون به البا تبدیل شد، تالیران اعتراض کرده بود. او استدلال کرد که ناپلئون را باید دورتر فرستاد وگرنه در اروپا هرگز صلح نخواهد داشت، اما کسی گوش نکرد. تالیران به جای اصرار به عقیده خود وقت خود را به گونه‌ای دیگر صرف کرد. او که بی سر و صدا کار می‌کرد سرانجام بر کسلر وزرای خارجه انگلیس و اتریش پیروز شد. این افراد با هم ناپلئون را طعمه فرار کردند. حتی دیدار کولر برای زمزمه کردن وعده جلال در گوش تبعیدی بخشی از برنامه بود. مانند یک کار باز استاد تالیران همه چیز را از قبل مشخص کرده بود. او می‌دانست که ناپلئون در دامی که او گذشته بود خواهد افتاد. همچنین او پیش بینی کرد که ناپلئون کشور را به جنگی سوق خواهد داد که با توجه به شرایط ضعیف فرانسه جنگ تنها چند ماه می‌تواند ادامه یابد. یکی از دیپلمات‌ها در وین که فهمیده بود تالیران پشت همه چیز است گفت اون خونه رو آتش زده تا اون رو از طاعون نجات بده. وقتی برای آهو طعمه گذاشتم به اولین گوزن که بو می کشد شلیک نمی کنم، بلکه صبر می کنم تا کل گله جمع شوند. نکات کلیدی در قدرت. این سناریو چند بار خود را در تاریخ نشان داده است. یک رهبر تهاجمی مجموعه‌ای از حرکات جسورانه را آغاز می کند که با آوردن قدرت زیاد به او آغاز می شود. با این حال آرام آرام قدرت او به اوج می رسد و به زودی همه چیز علیه او می شود. دشمنان متعدد او با هم متحد می شوند. او در تلاش برای حفظ قدرت خود از این جهت و آن طرف خسته می شود و به ناچار فرو می ریزد. دلیل این الگو این است که فرد پرخاشگر به ندرت کنترل کامل را در دست دارد. او نمیتواند بیش از چند حرکت جلوتر و عواقب
این یا آن حرکت جسورانه را ببیند، از آنجا که او دائما مجبور است به حرکات دشمنان در حال رشد خود و عواقب پیشبینی ناپذیر اقدامات عجولانه خود واکنش نشان دهد. انرژی تهاجمیش علیه او معطوف می شود. در حوزه قدرت حتما از خود بپرسید اگر هرگز احساس نمی کنم که تحت کنترل هستم، تعقیب اینجا و آنجا، تلاش برای حل مشکلات و شکست دادن دشمنانم چه فایده ای دارد؟ چرا من همیشه مجبورم به جای هدایت کردن به رویدادها واکنش نشان دهم؟ پاسخ ساده است. تصور شما از قدرت اشتباه است. شما اقدام تهاجمی را با مؤثر اشتباه گرفته اید و اغلب مؤثرترین اقدام این است که عقب نمانید، آرام باشید و اجازه دهید دیگران از تله‌هایی که برایشان می‌گذارید ناامید شوند و به جای پیروزی سریع برای قدرت طولانی مدت بازی کنید. به یاد داشته باشید ماهیت قدرت توانایی حفظ ابتکار عمل، واداشتن دیگران به واکنش به حرکات شما، نگه داشتن حریف و اطرافیان در حالت تدافعی است. وقتی دیگران را وادار می کنید به سمت شما بیایند، ناگهان شما کنترل کننده موقعیت هستید و کسی که کنترل دارد قدرت دارد. دو چیز باید اتفاق بیفتد تا شما را در این موقعیت قرار دهد. خودتان باید یاد بگیرید که بر احساسات خود مسلط شوید و هرگز تحت کنترل عصبانیت قرار نگیرید. در همین حال شما باید با تمایل طبیعی افراد به واکنش خشمگینانه هنگام هل دادن و طعمه بازی کنید. در دراز مدت توانایی وادار کردن دیگران به سمت شما سلاحی به مراتب قوی‌تر از هر ابزار تهاجمی است. مطالعه کنید که چگونه تالیران استاد هنر این ترفند ظریف را اجرا کرد. اول او بر این اشتیاق غلبه کرد که سعی نماید دولت مردان خود را متقاعد کند که باید ناپلئون را به دورتر تبعید کنند. طبیعی است که بخواهید مردم را با طرح ادعای خود متقاعد و اراده خود را با کلمات تحمیل کنید. اما این اغلب علیه شما می شود. تعداد کمی از معاصران تالیران معتقد بودند که ناپلئون هنوز یک تهدید است، به طوری که اگر او انرژی زیادی را صرف تلاش برای متقاعد کردن آنها می کرد، فقط خود را احمق نشان می داد. در عوض زبان و احساساتش را کنترل کرد. از همه مهمتر او تله شیرین و مقاومت ناپذیر برای ناپلئون گذاشت. او ضعف مرد، تندخویی، نیاز او به شکوه و عشق، توده ها را می دانست و همه اینها را به کمال می رساند. وقتی ناپلئون به دنبال طعمه رفت، هیچ خطری وجود نداشت که بتواند موفق شود و وضعیت را به سمت تالیران برگرداند. کسی که بهتر از هر کسی وضعیت فرسوده فرانسه را می‌دانست، حتی اگر ناپلئون می‌توانست بر این مشکلات غلبه و زمان و مکان عمل خود را انجام دهد، احتمال موفقیت او بیشتر می‌شد. تالیران با گذاشتن تله مناسب زمان و مکان را به دست خود گرفت. همه ما فقط انرژی زیادی داریم و لحظه‌ای وجود دارد که انرژی ما در اوج است. وقتی طرف مقابل را وادار می کنید به سمت شما بیاید، او خودش را فرسوده می کند و انرژی خود را در سفر هدر می دهد. در سال 1905 روسیه و ژاپن در حال جنگ بودند. ژاپنی ها اخیراً شروع به مدرنسازی کشتی های جنگی خود کرده بودند، به طوری که روس ها نیروی دریایی قوی تری داشتند، اما مارشال ژاپنی توگوها
با انتشار اطلاعات نادرست روس‌ها را در طعمه ترک اسکله‌های خود در دریای بالتیک کرد و آنها را به این باور رساند که می‌توانند کشتی‌های دریایی را از بین ببرند. ناوگان ژاپنی در حمله سریع ناوگان روسی نمی‌توانست از طریق سریع‌ترین مسیر به ژاپن برسد، از طریق تنگه جبل الطارق و سپس کانال سوئز به اقیانوس هند، زیرا این ناوگان تحت کنترل بریتانیا و ژاپن متحد بر بریتانیای کبیر بود. آنها باید دماغه امید خود را در منطقه علیه جنوبی آفریقا دور می زدند و بیش از 6,000 مایل به سفر اضافه می کردند. هنگامی که ناوگان از کیپ عبور کرد، ژاپنی ها داستان دروغ دیگری را پخش کردند. آنها در حال حرکت بودند تا ضد حمله ای را انجام دهند. بنابراین روس‌ها تمام سفر خود را به ژاپن در حالت آماده باش جنگی طی کردند تا زمانی که آنها وارد شدند. دریانوردانشان پرتنش و خسته از کار زیاد شده بودند، در حالی که ژاپنی‌ها با خیال راحت منتظر بودند. ژاپنی‌ها با وجود احتمالات و عدم تجربه آنها در جنگ‌های دریایی مدرن روس‌ها را در هم شکستند. همانطور که ژاپنی‌ها با روس‌ها کشف کردند، یکی از مزیت‌های اضافه کردن حریف به سمت شما این است که او مجبور می‌کند در قلمرو شما عملیات کند. قرار گرفتن در زمین خصمانه او را عصبی و اغلب در کارهای خود عجله و اشتباه می‌کند. برای مذاکرات یا جلسات همیشه عاقلانه است که دیگران را به قلمروی مد نظر خود جذب کنید. شما رفتار خود را دارید در حالی که آنها هیچ چیز آشنا نمی بینند و به طور ظریفی در حالت تدافعی قرار می گیرند. دستکاری بازی خطرناکی است. وقتی کسی مشکوک شود که در حال دستکاری است، کنترل او سخت‌تر و سخت‌تر می شود. اما وقتی حریف خود را وادار می کنید به سمت شما بیاید، این توهم را ایجاد می کنید که او موقعیت را کنترل می کند. او ریسمان‌هایی را که او را می کشند احساس نمی کند. همانطور که ناپلئون تصور می کرد که خودش استاد فرار جسورانه و بازگشت به قدرت است. همه چیز شیرینی طعمه شما بستگی دارد. اگر تله شما به اندازه کافی جذاب باشد، تلاطم احساسات و خواسته های دشمنان شما را نسبت به واقعیت کور می کند. هرچه حریص‌تر شوند، بیشتر می توان آنها را به اطراف هدایت کرد. بارون، دزد بزرگ قرن 19، دانیل درو در بازی در بازار سهام استاد بود. هنگامی که او می‌خواست سهام خاصی را بخرد یا بفروشد و قیمتها را بالا و پایین کند، به ندرت به رویکرد مستقیم متوسل می‌شد. یکی از ترفندهای او این بود که با عجله از یک باشگاه انحصاری در نزدیکی وال استریت، مشخصاً در راه بورس اوراق بهادار، عبور کرد و بند قرمز معمولیش را بیرون آورد تا آبروی عرق کرده‌اش را پاک کند. کاغذی از این بند می افتاد که وانمود می کرد متوجه نمی شود. اعضای باشگاه همیشه سعی می کردند حرکات را پیش بینی کنند و روی کاغذ می پریدند که همیشه به نظر می رسید حاوی نکته داخلی درباره یک سهام است. خبر پخش می شد و اعضا سهام را دست جمعی می خریدند یا می فروختند و کاملا به دست درو می رسید. اگر می توانید دیگران را وادار کنید که قبر خودشان را حفر کنند، چرا قسم بخورید؟ جیببرها این کار را تا حد کمال انجام می دهند. کلید انتخاب یک جیبه. این است که بدانید کدام جیب حاوی کیف است. جیببرهای با تجربه اغلب در ایستگاه‌های قطار و جاهایی که تابلویی به وضوح مشخص شده است تجارت خود را انجام می‌دهند. مراقب جیببرها باشید.
رهگذرانی که این علامت را می‌بینند همیشه احساس می‌کنند کیف پولشان هست تا مطمئن شوند که هنوز آنجاست. برای جیببرهایی که در حال تماشا هستند این مانند تیراندازی به ماهی در یک بشکه است. حتی شناخته شده است که جیببرها برای اطمینان از موفقیت خود تابلوهای مواظب جیببرها را قرار می‌دهند. وقتی مرد را وادار می‌کنید به سمت شما بیاید، گاهی اوقات بهتر است به آنها بگویید که به زور دستشان را فشار می‌دهند. شما از فریب برای دستکاری آشکار دست می‌کشید. پیامدهای روانی عمیق هستند. شخصی که باعث می‌شود دیگران به سراغ او بیایند قدرتمند به نظر می‌رسد و خواستار احترام است. هنرمند و معمار بزرگ رنسانس هنرپیشه بزرگی بود که باعث شد دیگران به نشانه قدرتش به سراغ او بیایند. یک بار او برای تعمیر گنبد کلیسای جامع سانتا ماریا در فلورانس نامزد شده بود. این کمیسیون مهم و معتبر بود، اما زمانی که مقامات شهر مرد دومی را به نام گیبریتی برای کار با برونکسی استخدام کردند، این هنرمند بزرگ در خفا به فکر فرو رفت. او میدانست که گیبریتی این کار را از طریق ارتباطاتش به دست آورده است. هیچ یک از کارها را انجام نخواهد داد و نیمی از اعتبار را دریافت خواهد کرد. در یک لحظه حساس از ساخت و ساز، ناگهان بروکسنی دچار یک بیماری مرموز شد. او مجبور شد کار را متوقف کند، اما به مسئولان شهر اشاره کرد که آنها گیبریتی را استخدام کرده‌اند و باید کار را به تنهایی ادامه دهد. به زودی مشخص شد که گیبریتی بیفایده است و مقامات با التماس به بروکسنی آمدند. او آنها را نادیده گرفت و اصرار داشت که گیبریتی باید پروژه را تمام کند، تا اینکه بالاخره متوجه شدند و گیبریتی را اخراج کردند. با معجزه بروکسنی ظرف چند روز بهبود یافت. او مجبور نبود عصبانی شود یا خود را احمق کند. او به سادگی این هنر را تمرین کرد که دیگران باید به سمت شما بیایند. اگر در یک موقعیت به این نکته افتخار کنید که دیگران باید به سراغ شما بیایند و شما موفق شوید، حتی پس از اینکه تلاش نکردید به این کار ادامه خواهند داد. تصور، تله خرس عسلی. شکارچی خرس شکار خود را تعقیب نمی کند. خرسی که می داند شکار می شود تقریبا غیر ممکن است شکار شود و اگر در گوشه‌ای قرار بگیرد وحشی است. در عوض شکارچی تله هایی به همراه عسل می گذارد. او خود را خسته نمی کند و جان خود را در تعقیب به خطر نمی اندازد. تله می گذارد و منتظر می ماند. قدرت. جنگجویان خوب باعث می شوند دیگران به سراغشان بیایند و به سراغ دیگران نروند. این اصل پوچی و پری دیگران و خود است. وقتی مخالفان را وادار می کنید که به سمت شما بیایند، نیروی آنها همیشه خالی است. تا زمانی که به سمت آنها نروید، نیروی شما همیشه پر است. حمله به پوچی با پری مانند پرتاب سنگ روی تخم مرغ است. تغییر روی کرد. اگرچه اغلب این سیاست عاقلانه تری است که دیگران را از تعقیب شما خسته کند، موارد متضادی وجود دارد که ضربه زدن ناگهانی و تهاجمی به دشمن آنقدر او را تضعیف می کند که انرژی او فرو می رود. به جای اینکه دیگران را وادار کنید به سمت شما بیایند، به سراغ آنها می روید. موضوع را به زور می گیرید و رهبری می کنید. حمله سریع می تواند یک سلاح عالی باشد، زیرا فرد مقابل را مجبور می کند بدون اینکه وقت فکر کردن یا برنامه ریزی داشته باشد واکنش نشان دهد. مردم بدون زمانی برای فکر کردن اشتباهات قضاوتی مرتکب می شوند و در حالت تدافعی قرار می گیرند. این تاکتیک نقطه مقابل انتظار و طعمه قرار دادن است،
اما کارکرد یکسانی دارد که شما باعث می شوید دشمنانتان مطابق شرایط شما پاسخ دهند. مردانی مانند سزار بورجیو و ناپل اون از عنصر سرعت برای ارعاب کنترل استفاده کردند. یک حرکت سریع و پیشبینی نشده وحشتناک و تضعیف کننده روحیه است. شما باید تاکتیک خود را بسته به موقعیت انتخاب کنید. اگر زمان در کنار خود دارید و می‌دانید که قدرت شما و دشمنانتان حداقل برابر است، پس با واداشتن آنها به سمت خود قدرت آنها را کاهش دهید. اگر زمان علیه شما باشد، دشمنان شما ضعیف‌تر هستند و انتظار فقط فرصت بهبودی به آنها می‌دهد. به آنها چنین فرصتی ندهید. سریع ضربه بزنید. آنها جایی برای رفتن ندارند. همانطور که جو بروکسل میگوید، اون میتونه بدونه اما نمیتونه پنهان کنه. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.